سلام علیکم. سلام علیکم. حال شما چطوره؟ حال خوبی نشسته. یه تماشا کنید. سلامتی. چی آوردی کاکا؟ ابریشم خالصه. روسری‌های عالی. بافت جعفربای خیلی عالی. سلام علیکم. حالتون خوبه پدر؟ ببینم. چند قیمته؟ والا قیمتش 200 تومانه. خیلی گرونه. با شما مایه‌کاری حساب کردم. بیشتر از اینا می‌خرم. حاج گل محمد شما بگه می‌ارزه. چون شما می‌ارزه. خیلی می‌ارزه. خیلی خوب. حالا این 50 تومانه بگه تا برداشت. یک و دو و سه و چهار. ببینم قبولم که داری؟ اختیار داری. خدا برکت. برکت. خیرشو ببینی. بله بله. خوش. خوش بدن. خوش. سلام علیکم. سلام علیکم. چه سلامتی؟ چه اومدی؟ برای کجا؟ اونجا تو گاریه. خواهد چه رو؟ اوه خیلی چیزا. حاجی برای یه جبه باقلاوا بردم. دوست داری؟ ها؟ الان میره آزد میاره. خب حاجی جون فعلا خوش. خوش بابا خوش. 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 خدا عمرت بده کوکو. سلام حاجی مرحبا. بجون که مشتری پا به نه. خیلی خوب بگی. اونا رو بده. بیا. بجون. خیلی خوب. اینو چرا میدی؟ خب چی آوردی؟ ده تا روسری عالی و عالی. ببینم. برای هر ده تا زنه. یه جور آوردم که با هم دعواشون نشه. خیال میکنی هنوز چند سال پیشه که ده تا باشن؟ سه تاشون پیر شدن، دو تاشون هم که مردن. هشت تا که بیشتر نیستن. پس نصف سرمایت رفته، حالا کی برسد کار میکنه؟ حالا دیگه مجبورم کارگر بگیرم. کاکا اینا رو باید ارزون حساب کنی، این روزا خیلی بیپولم. همه پولا پیش شما، چون شما هستی یک سی تومن. بله خب، بده ببینه. خیرشه ببینه، پولا ببینه. بگی. یکی، دوتا، سهتا، چهارتا، پنجتا، اینم ششتا. خوش. خوش، گرون حساب کردی. نه بابا ارزون خوش دیگه. خوش، خوش. زود بزن بری. یال حرکت کن. باریکلا. آلی بود. یه چه میفوشی دو تومن یه چه سی تومن. باید به آدمش نگاه کرد. من هرچی از اینو پول بگیرم بازم کم گیرم. اولش با آدم های بیچاره از قیمت چه مردم تر بیدم. باریکلا کاکا اینم یه جور خدمت به مردم. خب بریم ببینیم. اینم آبای کابوکم من. کاکا من میرم اموی بزرگم رو ببینم. تو این قاله چرا بده به بچه های امو؟ با گوست آواتیه. خیلی خوب برو، اگه خواست دیگره داره نمونی هم. خیلی خوب. سلام امو جان. سلام بچه ها. سلام پدرم امو جان. سلام. اراباش تونی خیلی خوشحال شدم. خوش آمدی پسرم. من از اول میدونستم این کاکا بالاخره تو رو راضی میکنه که برگردی. آخه کسی که از خانواده خودش قهر نمیکنه پسرم. خب بگو ببینم. امو جان من قهر نکرده بودم. آخه چطور میتونستم در جایی زندگی کنم که قاتل پدرم جلو چشمم باشه و نتونم انتقام اونو بگیرم؟ پسر جان آخه تو که زورت به قلیچ نمیرسه. مام از پس اون بر نمیاد. اون عقل خانو دزدیده، تمام سوارا رو طرفدار خودش کرده. اگه بدونی چه آتیشی میسوزونه، دیگه زندگی برای ما نذاشته. حالا چشمش دنبال این تنتا اسب منه. پسر پشو برو توی مزرعه یه سری به اون اسبا بزن و برگرد. میترسم باز دوباره سوارای قلیچ بیان. چشم پدر جان. من این بد جنس رو میشناختم. اگه اونو کشته بودم حالا همه راحت شده بودن. آخه پسر جون اگه تو اونو میکشتی تمام خانواده ما رو از بین میبردن. من اگه اون موقع مانع کارتو میشدم برای این بود که نمیخواستم مردم بگن برادرزاده من یک یاغی و قاتله. امو جان حالا من اومدم یه دیدنی از شما بکنم و برم. من نمیتونم اینجا بمونم، نمیتونم. نه نه، تو باید اینجا بمونی، از ما دفاع بکنی.
هنوز لباسات اونجا تو صندوقه. مردم تو رو فراموش نکردن. ترکمنها آراسو یک ناجی و یک قهرمان میدونن. اگه در این مدت فهمیده باشن که آراس همون قرار باشه، من دیگه نمیتونم کاری بکنم. نه پسرم، من به هیچ کس نگفتم. حتی عمود علاوردی هم هنوز تو رو همون دورگرد و چگورزن میشناسه. اما علاوردی مخالف منه. آخه پسر جون، اون دخترت خریده. دستی به قشنگی بافتی، کاشی منم بلد بودم میبافتم، حتی برای عروسیت بخوای ها؟ ناغولا بوش بخوره پید. اما جان نسایه، شما رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. باریکالله پسرم. برو جانم، اگه من نتونستم پیروزی تو رو ببینم، ترکمنا میبینن، اونا هیچ وقت تو رو فراموش نمی کنن. اما جان انشالله شما تا 100 سال دیگه زنده هستی. با اجازه شما من میرم زریندش، یه سری به اسبای شما بزنم. برای اینکه سوارای قلیچ به رابطه ما پی نبرم، من مدتی از شما دور خواهم بود. خوش بچه ها، خوش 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 بسرم. خوش خاتون، خسته نباشی. خدا همه این کارا رو به اسم خان میکنه، اما من میدونم که خان روح پرنده. خدا میدونه قلیچ چه ثروتی به هم زده. اما همه اینا رو به هم گفته. خودم میدونم قلیچ همه رو به خودش یکی کرده. قلیچ میخواد کلک خانو بکنه و املاک خانو تصاحب کنه. برای خدمتش میرسم. کاکا. بله. لباسای منو بردو بذار تو گاری، برو زرندش. خیلی. بله. اونجا منتظرم باش. چشم. ای پس تفنگت کو؟ تو بیا تو مراد، سر را بر میدارم. گلا اسبش یه جا، تفنگش یه جا، خودش یه جا، خدا یا خودت حفظش کن. قلیچ نمیترسم، باید کارمو انجام بدم. به من دستور داده که تو رو از اینجا بیرونت کنم. بی خود دستور داده، برو بهش بگو من نمیرم. نمیری؟ من خودم بیرونت میکنم. Thank you.
تخت. من میدونم شما تقصیری نداری، اما به قلیچ بگو که من برگشتم و دیگه نمیذارم به مردم زور بگه. براتان من تقصیری ندارم. بلند شو سوار شو و پیغام منو بهش برسو. گلا در اینجا من دستور میدم. آنچه را که میخوام باید انجام بشه. فهمیدین؟ انداز من مرد. حرف بزن ببینم. کاری انجام دادی؟ نه خیر قربان. آراس رسید و ما هم فرار کردیم. فرار کردیم؟ احمقای ترسو. منو ببین به کیا ماموریت میدم. یالا زود باش. برو بگو بچه ها بیان. چش خونده. بیا آراس یک کمی خستگی در کن. تو همش میخوای خودت از مردم پنهون کنی. بالاخره میشناسم. تازه اول شکاکا. راستی دارم هوای سارا رو کرده. باید بریم ببینیمه. چه فایده؟ سارا که نمیدونه تو کی هستی. اون همیشه تو رو با داریو چگور دیده. آرا، عاشق باید جسور باشه. حالا وقت این کارا نیست کاکا. انتقام از عشق واجب تره. آی زنده باش. کاکا تو باید منو شناخته باشی. اول باید انتقام خودم از قلیچ رو دستش بگیرم. تو به اندازه کافی میونه مردم محبوبیت داری. همه مردم این منطقه تو رو مثل قهرمان و بزرگ دوست دارن. خودت به مردم نشون بده. آخه چوبون زنی و دورگردی برازنده تو نیست جان من. مجبورم کاکا. این قلیچ منو در به در کوه و بیابونا کرده. دشت ترکمن شاهده که چه بدبختی هایی کشیدم. ولی با تمام اینا دلم میخواد برای ترکمن ها یه قهرمان واقعی باشم. نمیخوام منو یه آدم کش و یاغی بدونن. من منتظر روزی هستم که به خانه بزرگ و همه مردم ثابت کنم که قلیچ چه پس فطرتیه. مطمئن باش آراس، من همه جا با تو هستم. حالا اگه دلت بخواد بریم و پای خان دو فرسخ بیشتر مونده. در زم سارا را میبینی. قربونت کاکا. میدونم تو بهترین دوست منی. راست گفتی کاکا، خیلی دلم میخواد که سارا رو ببینم. خیلی وقته که اونجا نرفتم. دلم برای عمو علاوردی هم تنگ شده. بریم چاغالم ببینیم. بیچاره علاوردی خیال میکنه تو همون چوبورزن دورگردی. چش نداری میبینت. بالاخره اونم یه روزی میفهمه. هی کمرین زود باش. بری سوارای قلیچ بدون داری هر بدون بگیر. زود باش آواز تو بخون. زود باش بخون. آهای کاکا دوز سیاه پوشه ندیدی؟ نه بابا. پس بخون برام. از بلد سوار میا سوار سوار ماشالله. سوار قطار قطار میا قطار قطار ماشالله. از بلد سوار میا سوار سوار ماشالله. سوار قطار قطار میا قطار قطار ماشالله. اسب سفید اسب سیاه مرد سوار چکمه به پا مرد سوار بربری کلا به سر قبا زری. از بلده سوار میا سوار سوار ماشالله. سوار قطار قطار میا قطار قطار ماشالله. از بلده سوار میا سوار سوار ماشالله. سوار قطار قطار میا قطار قطار ماشالله. اسب سفید اسب سیاه تپونچه یه دست طلا تفنگ به دوش بربری. آهای چی کرده خودداری؟ تفنگ به دوش بربری خودداری. از بلده سوار میا سوار سوار
ماشالله سوار قطر قطر میا قطر قطر ماشالله از بلد سوار میا سوار سوار ماشالله سوار قطر قطر میا قطر قطر ماشالله اسب سفید اسب سیاه پونجه دست طلا تفنگ به دوش بربری آهای کی کرده خود سری تفنگ به دوش بربری آهای کی کرده خود سری از بلده سوار میا سوار سوار ماشالله سوار قطار قطار میا بریم بچه ها شکایت تو از چیه پسر؟ خانمان گلدی، شکایت من از سوارای قلیچه وگرنه مردم که از خدا میخوان برو پسر جان به کارت ادامه بده من دلم میخواد ترکمنا با این ماشینا زراعت کنن باید تا اونجایی که میتونی به اونا یاد بدی من ازت حمایت میکنم خیلی ممنون، خدا حافظ خوش جانم، خوش من. مردم بهتر رفتار کنه اون پیشکار شماست مردم از چشم شما میبینن تو حق نداری به قلیچ تهمت بزنی اون هر کاری میکنه به خاطر پدرمونه خودت باید این قائله رو بخوابونی و آراس رو به سزاش برسونی خب از استونی چه خبر فردا میدون حاضره امسال جمعیت بیشتری برای تماشا اومدن ترکمنا بهترین اسبای خودشونو برای اسب زبونی آوردن اسب سارا خیلی سرحاله خیال میکنم خوب بدوه نه دخترم؟ بله پدر جون قول میدم که اول بشه پدر قلیچ بهترین اسبای ترکمنو برای من خریده امسال دیگه نوبت منه فردا معلوم میشه خواهر عزیزم آیشه چرا به خواهرت حسادت میکنی؟ من دلم نمیخواد شما با هم اینطوری باشیم با من فرمایشی ندارین مرخصم؟ بله برو ترتیب استوانی رو بده بسیار خوب داد محمد ممار میشین میرین و به چابک محمد از پاشو به زور میگیری میگیری فهمیدی چی گفتم یا نه؟ ولی قربان آرس خان نمیذاره اون میخواد خودش آرس کیه احمق؟ اسبا باید به اسم من تو مسابقه شرکت کنن زود باشین سوار شین بلنبین اسبا باید مال من باشه تو پواستون رو جمع کنین چی میگم تا قلیچ زنده است هیچ کس نترسه اگه دزد سیاهتون شدیدین بکشینش دلم نمیخواد انقدر ترسو باشین زودم برگردین یالا ببینم یالا آیشه چی شده؟ چرا حرف نمیزنی؟ من دلم نمیخواد پیش خواهرم سرافکنده بشم تو باید یه کاری بکنی که اسبای من برنده بشه بهترین اسبا رو برات میارم بیا بشی اسبای چابک محمد اون اسباشو خیلی دوست داره به هیچ قیمت اونا رو نمیفروشه آره اما جونشو بیشتر دوست داره ما هم نمیخریم به زور میگیریم خیال میکنی کسی میتونه با من مخالفت کنه؟ آره یه نفر هست اونم دزد سیاه پوشه میدونم که ازش وحشت داری نمیخوام حرف اون دزد بزنی تو باید راجب من حرف بزنی همش از من بگی قلیچ میفهمی از من قلیچ تو هم نباید جلوی من اسم سارا رو بیاری مدرک بیا رئیس این اصوص که مال اونا باشه اونا باید خرص بیرو بکش بیرو بیا بیا ایدون اتا بپر
سواشون بریم. چلو بریم کارشون. چلو بریم کارشون. که مورده سخت کرده احمق ها. خانو بچم بریم. خانو بچم اربابتون بگین تا من هستم نمیتونه ما را کسی رو ببره. زود از اینجا گارچید یاد را برای پیغام منو به اربابتون بدین. از این طرف کچه بریم. برای گام شو جانمی. چغال چغال مواظبش باش. یالا ای جانم. هی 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 سلام علیکم. خوش آمدید. سلام خانم. حالت چطوره؟ خدا نگهدارتون باشه. بد نیستم. شما چطوری؟ خوب هستین؟ چغال اسم شما رو خیلی دوست داره. باید این اسم اول بشه. البته به پدرم میگم انعامشو بده. آهای چغال زیاد خستش نکن. مواظبش باش. چش خب الله بردی. بگو ببینم کاروبارا چطوره؟ خوبه؟ خان به سلامت باشه. ناراحتی ما فقط از قلیز خان خیلی ما رو اذیت میکنه. نمیذاره راحت مردم به زراعت و حشمداریشون برسن. خانم میدونم الله بردی. من همیشه به پدرم میگم چی کار میشه کرد؟ اون خیلی بد جنسه. فقط آراز خان اون سوار شجاع و سیاه پوشه که میتونه جلو اونو بگیره. راستی؟ بله. خیلی دلم میخواد ببینمش. باید آدم شجاعی باشه. آخه آی بای کرد بای کرد. آخه دمگرش. آخه قربونه تو. وقتی تمام املاک پدرت مال ما بشه دیگه هیچ کس نمیتونه با من در بیفته. چه فایده؟ میترسن وقتی پولات بیشتر بشه تمام زنان ترکمنو بخری. بریم خلوت کنی. آندات مما چطور شد؟ قربان ما داشتیم اسفا رو می آوردیم که آرس خان رسید با تفنگ عقب ما کرد. میخواست ما رو بکشه. ما فرار کردیم. ترسوهای احمق به این چه مربوطه؟ نمیدونم این بی سر و پا از ما چی میخواد. چند وقت بود از شرش راحت بودم. این دفعه دیگه نمیذارم جون سالم از دستم در ببره.
بد میگشتم اگم تو برادرزاده منی. مگه چی شده عمو جان؟ چی میخواستی بشه؟ ما اومدیم که شما رو ببینی. منو میخواییم ببینی؟ خواهش میکنم کوکو هر وقت اینجا میای تنها بیا. آخه چی شده عمو جان؟ هر وقت من میام اینجا شما با من دعوا میکنی. جای اینکه انتقام خون پدرتو بگیری دور جردی و علواتی میکنی. اما عمود عجب پذیرایی گرم از ما کرده. میگم یه سری به این مهندسه بزنیم چطوره؟ بریم. تو هم میای؟ آره میام. میخوام ببینم چی کار میکنی. خیلی خوب. پس راه بیفت. خوبه برو، یکی دو ساعت که کار کرد نگرش رو بزن موتورش خنک بشه. برو ببینم. درست کار تو بیا جلو. بیا. اگه ای بی کرد به من خبر بده. بیا جلو. همینجا وایستا. همینجا خوبه. نگرش تو، نگرش تو. موتورش خاموش کن ببینم. خیلی خوب برو. اما مواظب روغنش باش. موتورش هم نذار داغ بشه. برو ببینم. بیا جلو. آراس بریم ببینیم این مهندس چی کار داره میکنه. ما باید خیلی مواظب این مهندسه باشیم. اون خدمت بزرگی به مردم اینجا میکنه. افسوس که این قلیچ نمیزنه. بریم بریم. آراس خیلی زمینه ها. سلام باشه. سلام. سلام. حالتون چطوره؟ بیاید ببینم. سلام علیکم. دلم براتون تاله شده بود. سلام. خب این چند وقته کجا بودین شما؟ رفته بودیم اطراف خراسان و گرجستان. خوش گذشت؟ ماشاءالله تمام زمینه را آباد کردیم. فکر میکنم محصول امسال خوب بشه. این ماشین مال زراعت آقای مانده؟ آره، اینا رو تازه آوردم که زمینا رو شخ بزن. همه خوشحال هستن که محصولشون خب معلومه میشه. اما قلیچ مزاحم کار منه. هر روز بهانه تازه میگیره، نمیدونم چیکار کنم. خلاصه راضی نیست که مردم وضعشون خوب بشه. اون دلش میخواد دهقانا گرسنه و بیچاره باشن تا بتونه بهشون زور بگه. من که از تهدید قلیچ نمیترسم، مردم خودشون باید اقدام کنن. قلیچ و همسال اون نمیتونن مانع کار من بشن. خانم گلدی هم از من کاری با ما داشتیم، ما همیشه در خدمت خدا. خیلی ممنونم. خوش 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 اومدین. نشانه باز هم دیگه رو میبینید. مهربونیه. آرزوی من اینه که هزار تا ماشین در این دشت حاصل خیز کار کنه و مردم بتونن زمینای خودشونو آباد کنن. هیچ کس هم نتونه دسترنج اونا رو به غارت ببره. آراس حتما به آرزوت میرسی، مطمئن باش دیگه اون دورا تموم شد. ببین کاکا، تماشا کن، دلم میخواد از خوشحالی پردم. Yeah.
نوبه خانمان گلیه. حتما سارم اونجاست. اون را از رحمی خیلی علاقه داره. آره باید ببینم. چی هستی؟ الله وردی؟ بله آقا. خوب سواری کردی، بیا نام تو بدم. بیا دست شما در نشه. بگید الله وردی، بیا ببینم. سلام عرض میکنم غلام، بشین الله وردی. چشم آفرین الله وردی، خوب پسری تربیت کردی. اما مثل اینکه ناراحتی، حرفی میخوای بزن. بله قربان، یه نفری که نمیذاره مردم از مرحمت خان راحت زندگی کنن و بچه های خودشون اونطور که دلشون میخواد تربیت کنن. کی نمیذاره الله وردی؟ حرف بزن، نترس قربان. این قلیچ و سواراش چنان آتشی روشن کردن که هیچ کس جرأت نمیکنه خدمت خان میاد. قلیچ چیکار کرده الله وردی؟ حرف بزن، فکر نکن اون برادرزاده ای منه. قربان، این مردم بیچاره یه بز ندارن که اگه یه روز مریض شدن یه استکان شیر داشته باشن بهش بدن. هرچی دارن و ندارن این قلیچ به عنوان باج ازشو میگیره. قلیچ این حرفا حقیقت داره؟ اینا یه مش مردم بیکاره و تنبل هستن که از خوشقلبی خان سوء استفاده میکنن. حالا که من میخوام از اونا کار بکشم صداشون در میاد و بلبلی میکنن. امین الله وردی با دزد سیاپوش هم دسته. چی؟ من با دزد هم دستم؟ دزد کسیه که به زور مال مردم رو میبره. سوار سیاپوش همه ی مردم دوست دارن. اون دزد نیست. نگفتم با دزد هم دسته؟ حالام داره از دزد حمایت میکنه. از این داد محمد بپرسی. دزد سیاپوش تمام گوسفندای خانو برده. من حاضر نیستم مردم در زحمت باشن، اما بیکار و تنبلم نمیخوام. شما باید زراعتتونو بکنید. قلیچ هم نباید بی خود به مردم فشار بیاره. این خاک پربرکتی رو که خدا به شما داده ازش استفاده کنین. این دزد سیاپوش هم باید ببینیم کیه، مقصودش کیه، چرا این کارو میکنه. اگه به این بیکارا رو ندین خودم کلک دزد رو میکنم. قلیچ ده پشت من اینجا خان بودن و با همین مردم زندگی کردن. تو جوونی، خیلی حرارت داری، با مردم باید به مهربونی رفتار کرد.
همین مهربونی و خوشرفتاری خانه که کارا رو خراب میکنه. دیگه میل ندارم از این حرفا بشنوم. باید مواظب خودت باشی. بذار مردم هر جا که دلشون میخواد زراعت کنن. حیفه که از این زمین ها استفاده نشه. همین ماشینایی که تازگی آوردن خیلی خوبه. قلیچ برو، با تو دیگه کار ندارم. برو. شما هم میتونین برید. محصول گندم و پنبه امسال 100 برابر میشه. من که خیلی راضیم. دلم میخواد تمام زمینام از این ماشینا داشته باشن. بیا ببینم دخترم. خیلی بهت برخورد. بلایی به روزگار علاوردی بیارم که سگت دستش استخون بگیره. پدرم خیلی مهربونه ولی تو قلیچ اصلا نیست. آه چی میگی عایشه؟ ما باید برای آینده خودمون دست و پا کنیم. من نمیتونم مطیع اراده یه آدم مهربون باشم. سارا بیشتر از همه موش میدونه. نه نه، از همه خطرناکتر آراسته، اما واجبتر از همه علاوردیه که صبح به خدمتش میرسم. توی احمق بیا بیرون بری صداش کنی. حالا محصر چی هستید؟ اومدی؟ خودت رحق آی حق باز بخشره. من که کاری نکردم. الان حالیت میکنم. به من رحم کن قلیچ. خودتو به موشمردگی نزن، اومدم به شکایت رسیدگی کنم. من کاری نکردم. دزد سیاه‌پوش کجاست؟ چرا بهش کمک میکنی؟ من از دزد سیاه‌پوش خبری ندارم. الیجاز خدا بترس، ظلم عاقبت نداره. یالا بچه ها حالش به جا بیاری. بری کفش رو ببر. اینقدر بزنیش کار نکردم. بیا رحم کن تیره رحم کنی. بلم کن حالیت میکنم. بلم کنی رحم کنی. بابانجی کار داری بس بدونی. چشم کنم بابا مرد. یالا تقصیری نداری. قلیچ ما رو وادار میکنی از این کارا بکنی. بذار بلند شم. قلیچ مجبور تو میکنه؟ ولی شما کمتر از اون سینه از در به دریا بدبختی دیگران لذت میبرید. بی حرکت احمق. من با تو کاری ندارم، اما به احباب پس فطرتت بگو با این وحشی گریان نمیتونه فریاد مردم خفه کنه. برو بهش بگو، بگو بالاخره یه بیاین گلو، بیاین گلو بردو تعریف کنم. بیاین گلو بیاین عرض کنم که ما داشتیم میرفتیم که یه دفعه دیدی بوم بوم صدای تیر به هوا بلند شد. ای داد بیداد آراسان را رو غروب کرده. ما هم سر خر رو کت کردیم و یه اومدیم اینجا. خود دوزه سیاپوشو دیدی؟ نه یه دفعه، هزار دفعه. بگو ببینم چطوری؟ نه کوتا، نه بلند، نه چاپ، نه لاغر. چشم ابرو مشکی، گردن کلوف. داد محمد میگفت چند تا سوارم داره. اون خودی 100 تا سوار حریفه. اون به دروغ گفته. آره فهمیدم، خودم دیدمش. بریم ببینیم اونجا چه خبره. اون حکایتیه. قلیچ با سواراش اومد. شکر رو بده به من. باید خیلی مواظب باشی، باید خیلی احتیاط بکنی. اومدن اینجا. آهای با شما، مثل جن همه جا حاضر هستین. چی کار کنی قربان؟ بیچاره ها از ترس آراس فرار کردن. آراس؟ آخه اون دوزا ده دوازده نفری همه جا رو غرق کرده بودن. همین روزا کلاکشونو میکنم. یه نفرشونو گرفتم. برین خاطر جمع باشین. این آراس خیال میکنه با ده تا بیست سوار میتونه با من بجنگه، اما نمیدونه که من از اون بیدا نیستم که از این بادا بلرزم. دستور میدم بگیرنه. راد محمد کافیه، متفرقشون کن. ولی قربان اونایی که گناهی ندارن. حالا دست آراسا گرفتی بذار ساز و ضربشونو بزنم. فهمیدی راد محمد؟ سارا خانم اینطور دستور دادن. بعد از اینکه ساز و ضربشونو زدن زودتر از اینجا برن. بتا بریم بچه ها، بریم.
آقا بزن بخون دیگه. بسا افکاتونو ببرین علیق بدین، فعلا کاری با تو ندارم. یالا یالا زودتر زودتر یالا. سلام قربان. صدای ساز کاکاو قرباش میاد. اینا که نبودن، چطور باز پیداشون شد؟ آهای دختر به اونا بگو بیان جلوی عبه. دختر خوندنت میشه جهیزیش چل شطور بار، دختر خوندنت میشه جهیزیش چل شطور. هفن نه یه هفن حواله کن یه چلقن، نه یه هفن نه یه هفن حواله کن یه چلقن. چیه چیه عروسیه خونه یه خان رو بوسیه، چیه چیه عروسیه خونه یه خان رو بوسیه، از او باسه خونوچه خونچه و براست کلوچه. دوتا کمون یه کمونچه میگردنن تو یک کوچه، دوتا کمون یه کمونچه میگردنن تو یک کوچه. ککا چیه چیه خواهم بفتن بین اون جلو. ای به چشم بریم بچه ها. میتازونن از فراسی زلا یا به درمانی، میتازونن از فراسی زلا یا به درمانی. عقب مونه ما دیمون بیرخ میگیره خواستا بیر، عقب مونه ما دیمون بیرخ میگیره خواستا بیر. چقدر؟ کسی اینجا نبود؟ نه هیچ کس. هیچ کس ندیده؟ نه. خیلی خوب، برو اسبتو حاضر کن. بوده جانم، بوده. چیه چیه عروسیه خونه ی خان رو بوسیه.
شما چی شده؟ عراض خان زده تش عراض باش کوهشم کن کوهشم کن هیچ کسی دخالت نکنه چی شده؟ کسی دخالت نکنه به دادم برسیم چی شده؟ عف بزن عراض خان الله به خیلی خوب ببریدش حالا دیدید که حق با من بود؟ فوراً با چند نفر سوار شو برو اطراف تحقیق کن ببینین آراز خان کیه زود خبرشو بر من بیار بده ببینم اطاعت میشه خب حالا چی کار میکنی؟ اینا از محبتهای شما جسور شدن اگه علاوردی با دزد سیاپوش هم دست نبود و جاسوسی اونو نمی کرد تالا دستگیر شده بود تمام اینا تقصیر شماست چیز عجیبیه چی میگی؟ چطور علاوردی با دزد سیاپوش هم دست شده؟ شما که خبر ندارین دزد سیاپوش مردم گول زده به اونا گفته که زمینه و مزاره مال خودتونه بلیت نباید به شما دستور بده مردم رو بر علیه ما تحریک میکنه نتیجه چی شده که علاوردی و امثال اون زبونشون دراز بشه این مزخرفات چیه که میگی؟ پدر جون کلیش راست میگه پدرم بهتر از همه مردم رو میشناسه الله وردی سال هاست که با راستی و درستی زندگی میکنه حالا چون از قلیچ شکایت کرده هم دست دوست شده؟ شنیدم آراز چند تا سوار داره از کجا برده؟ به همین الله وردی بود که به دوست سیاپوش سوار داد خلاصه کار داره بیخ پیدا میکنه بی ارزگی شما هست که نمیتونید کلک این دوست رو بکنید شما اجازه بدین دستگیری اون با من باشه به هر حال خودت مأمور هستی که اونو دستگیر کنی قلیچ حتماً اومدی منو بکشی لابد خیال میکنی من به قلیچ حرفی زدم نه تو که میدونی ما راجبه تو چیزی نمیدونیم نه ترس من اومدم حال تو بپرسم آخه من تو رو نجات دادم تو؟ نه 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 برادر زادم منو نجات داد شاید تو فرستاده بودیش آره عمو جان من فرستاده بودمش آراز خدای من دزد سیاه پوش سیاه پوش هستم اما دزد نیستم عمو جان یک انسانم یه تنم یه ترکمن واقعی با آزادی کامل در آب و خاک خودش زندگی بکنه آره میخوام انتقام خودم از قلیچ بگیرم انتقام در به دری آوارگی خودم عمو جان مطمئن باشین عمو جان من هیچ کار خلافی نکردم آفرین پسرا انتقام خیلی شیرینه مخصوصا برای تو که خیلی زج کشیدی من خیال میکردم تو لیاقتشو نداری پسرم اما حالا دیگه من به وجود تو افتخار میکنم اما جان استراحت کنی راحت باشی نباش حالا دیگه راحت شدم اما جان امیدوارم بتونم من کاکا رو فرستادم که بچه هاتون خبر کنه که از اونجا کوچ بکنن میرم ببینم چی کار کرده راحت باشی خدا عمرت بده پسرم خیلی مواظب باش قلیس مثل یه روباهی نگر و خطرناک میدونم امو جان خودم مواظبم خوش امو جان خوش پسرم خوش قد پای اسوار از خانه پیدا کردیم تو غار شیطانه بسیار خوب زود دوگو از خانه حاضر کنم حالا کجا میخوای بری؟ میرم سراغ علاوردی که مثل سگ بکشمش بعد از اونم نوبت آراسته وقتی اونم گرفتم اون جلوی ترکمنو به دارش زدم دیگه هیچ کس نمیتونه با من مخالفت کنه نقشه چطوره ایش راضی شدی؟ آره جونم هر کاری دلت میخواد کن من موافقم Thank you.
وقت از اینجا رد شده؟ فکر میکنم همین حالا رد شده. بله همین الان رد شده، چون جای پای اسبش تازه است. ما باید رد پای اسبشو بگیریم و بریم تا اون دودو نگاه کنیم. همونجاست، بریم بریم. ببین اونجا کسی نباشه، تو هم دم در غار مواظب باش. حالا وردی ترس، بازم میخوای بگی دوز سیاه‌پوشو نمیشناسی؟ گادم مرد نگیرینش، بلم کنید آدم کشو، با من چی کار دارید؟ پس به ست بچه سر جوه من چی میخوای؟ چرا برم نمی کنی؟ پیر مرد احمق، حالا مثل سگ میکشمت که برای همیشه خفه بشی. بدبخت، تو نمیتونی تا هر وقت دلت میخواد به مردم اینجا ظلم بکنی. بالاخره آراس از تو انتقام میگیره. قطعا مرد بگیرینش. برم کنیم آدم کشم. من وقت بیچاره نمیه دو توشی بچه بری. دوستان دلت نماشید، عجله کنید. Let's go.
کجا اونا کجا کنجا نزود باش. شی کجاست؟ اون طرف اون آبو آراز خان دشمنم خفه میکرد. زود باشیم بریم. یالا لباسای منو بده. زود باش به جون ببینم. بریم. یالا همه حاضر بشن. زود طرف سال زبا بشین. اگه غیرت داری میان زن تو میبری آراز. چیه؟ چه خبره؟ سارا کجاست؟ ها؟ آراز سارا رو دزدیده. واقعا عجیبه این پسره انقدر گستاخ شده. زود بگو سوارا آماده بشن. خودم حساب آراز میرسم. ها؟
سارا با دوز سیاه‌پوش رابطه داره. خیلی به نفع ما شد. برو، من میدونم چی کار کنم. سلامت. قربان. میری کار شیطان؟ کمین میگیری. به محض اینکه خان به اونجا رسید با تیر میزنیش. قربان، میخواییم با کشتی؟ نه. نه احمق، به بازوش میزنی. میخوام بهش بفهمونم که آراس با اون دشمنی داره. بگی آخه سوارای خان دنبالشن. میگم مرخصشون کنه، خودم خانه میارم اونجا. یلا یلا زود باش. بگو فوراً هست منو بیارن. کاکا بلند شد صبح شده. چیه؟ پاشو یه سر به این دختره بزن، نکنه خفه شده باشه. دختره که خواب ببینی؟ نه بابا، آده قلیچ رو آوردم. تا این دختمش رو هست بیوش شد. چه خواب سنگینی دارم، اصلا نفهمیدم تو کی اومدی. خب ببینم چطوری اومدیش اینجا. حالا کجاست؟ رفتم تو آبه بغلش کردم و بردمش. تا میخواست داده فریاد کنه دهنشو گرفتم و انداختمشون گوشه. چرا آوردیش اینجا؟ دلیش خیلی دوستش داره. اینجا هم بلده، علامیت غافلگیرمون میکنه. برای همین آوردمش که قلیچ رو بکشونمش اینجا. دلم میخواد همینجا رو قبر علوردی بخوابونمش. برا کاکا، برا، حتما الان به هوش اومده. آخه تو که این همه زحمت کشی باز یک جوازا بیاری. برا نازی این چیه؟ جا چی نرمه آخه. عایشه خانم، عایشه خانم، عایشه خانم، عایشه خانم. جون آخه این که ساراست. آهای آراس، آراس بیا بابا ببینم. من کجا هستم؟ تو چی کار میکنی تو اوبه من؟ اختیار دارین شما تو غار من چی کار میکنی؟ غار چی؟ اینجا کجا؟ چرا قد تاریکه؟ ما شما رو عوضی آوردیم. خیلی عوضی آوردیم چیه؟ یادم اومد، مثل اینکه دیشب یه نفر منو بغل کرد و فرار کرد. ای بچه‌ن، پس تو بودی که منو دزدیدی ها؟ بابا الان خود چی میگم؟ بیاد آراس، آراس بیا ببینم بابا، آراس تو منو دزدیدی ها؟ بابا سبک و صاحبکار رو الان میگم بیاد آی آراس، آراس بیا ببینم آراس، آراس کجایی آراس؟ چیه؟ تو که بابا دست گل به آب دادی. مگه چی شده؟ عوض آیشه رفتی سارا رو آوردی. چی؟ سارا؟ بله. چی میگی؟ من اون از توی آبه آیشه رو بردم. سارا تو آبه خودش بود، باور کن کاکا. برو ببین، دروغ که نمیگم. تو وقتی هیکل رو انداختی رو کوله نفهمیدی که سنگین تر از آیشه است؟ چی میگه کاکا؟ من که من اونا رو بس کرده بودم، انقدر هول بودم که نفهمیدم سارا کجاست. من از ندیمش پرسیدم، اون بچه‌ست هم قبر عوضی نشد. منم که نمیدونستم، حتی صورتش هم ندیدم، انداختمش رو کولم و آوردم. همین حالا چیکار کنم کاکا؟ خیلی بد شد. یه رای جلوی پام بذار. چیکار کنم چیکار کنم؟ همین چیزو من باس یادش میدم. هیچی، برو باش حرف بزن، خیلی عصبانیه. ببینم مثل اینکه بعدت هم نیومده. باور کن کاکا، من میخواستم عایشه رو بیارم. تمام نقشه هم به هم خورد. حالا تو زودتر برو با ابای خان ببین چه خبره. به چه حالم بگو که بیرون مواظب باشه، اگه کسی اومد منو خبرم کنه. نکنی میخوای قارو خلوت کنی؟ اینا برو، حرفم شوخیت گرفته. برو ببینم چی کار میکنی.
دوزد سیاه‌پوش؟ پس چه من آوردی اینجا؟ من خیال میکردم تو مردانگی داری. چه نامردی کردم؟ دوزیدن یه دختر نامردی نیست؟ نه، تقصیر خودت که تو به عایشه بودی. عایشه؟ تو به عایشه بودن تقصیره؟ ها، پس تو به خاطر عایشه این کارو کردی. خوش به حال عایشه که عاشق جسوری مثل تو. نه سارا، عشقی در میون نیست. من میخواستم به وسیله عایشه قلیچه بیارم اینجا. افسوس که نشد. قلیچه پس فتت خیلی خوش اقباله. حالا پشیمونی از اینکه با من روبرو شدی؟ نه برعکس، خیلی هم خوشحالم، مخصوصا از اینکه جسارتی هم نکردم. حالا ما آزادی، میتونی بری. من میدونم که چه کینو نفرتی به قلیچه داری. چرا به من نمیگی؟ بیا حرفمونو با هم بزنیم. قول میدم که بهت کمک کنم. قول میدی که به هم کمک کنی؟ ها؟ بسیار خوب، حالا چیکار میخوای بکنی؟ من از پدرم قول میگیرم که به تو کاری نداشته باشه. خب بس؟ تو هم باید مرد مردونه پیش پدرم بیای، جلو تمام ترکمنا حرفاتو بزنی. همه با هم کمک میکنیم و شر قلیچه میکنیم. بسیار خوب، اگه پدرت به من تأمینی بده حاضرم خودمو تسلیم کنم. من این کارو میکنم، اما قبل از رفتن میخوام صورت تو رو ببینم. تو به نظر من خیلی آشنا میای. خودم میخوام این دستمول از این بی خود سوارا رو مرخص کردی. خاطرتون جمع باشه قربان، بنده که هستم. همینجاست قربان، آراست اون غار زندگی میکنه. صداش کن آراست. آراست بیا پایه. آراست بیا پایه. چی میگم؟ با سارا برو بیخان، خیلی مواظبش باش، فهمیدی؟ چشم. برو بالا بگیر، برو بینا، برو، هی، یلا. چیزی نیست، یک کمی خراش برداشتی، زود خوب میشه. از سارا خبری نشد؟ پدر جون، خودتون بی خود ناراحت نکنید. دختری که یه شب پیش دزد سیاه پوش باشه بهتره بره، اصلا بر نگرده. مردای ما اینقدر بی غیرت نیستن. تو هم نباید از این حرفا بزنی دخترم، هرچی باشه خواهرته. حالا میبینید که من حق داشتم؟ این آراست دشمن شماست. خبر بدید سارا خانم اومده. منم هم گلدیم سارا خانم اومد. دخترم، پدر، مادر جون، پدر چی شده؟ طوری که نشدین پدر جون. دخترم خیلی خوشحالم، به مردم بگین متفرق بشن، من حالم خوبه. Yeah.
پدرم کجا بودی؟ تعریف کن ببینم چطور شد. پدر جون من سالم هستم، خاطر جمع باشین. فقط به خاطر شما ناراحت بودم. پدر تمام یادیشا رو قلیش روشن میکنه. قلیش تقصیر نداره. حالا که اینطور شد من کاراس رو دوست داری. با هم قرار گذاشته بودین که بیاد تو رو بدوزده. همه برید بیرون، میخوام با سارا صحبت کنم. چی میخوای بگی دخترم؟ منظورت چیه؟ ها؟ حرف بزن، بگو چه سری است که من نمیدونم. نه ترس دخترم، بگو. پدر من اونس دوست دارم، اما رابطه با هم نداشتیم. قسم میخورم پدر، اون خیلی جوان مرده. پس چطور قصد کشتن منو داشت؟ پدر وقتی که شما تیر خوردی اون پیش من بود. مطمئن باش کار قلیچه. قلیچ برای رسیدن به ثروت هیچ کسی نمیشناسه. پس چرا آراز تا حالا پیش اومده دخترم؟ قلیچ نمیذاره کسی پیش شما بیاد. اون تمام مردم از دار شما پراکنده کرده. شما باید به آراز تمیم بدی بیاد اینجا. حرفاشو جلوی همه بزن و قلیچو مفتزن. داد من من زود برو به قلیچ بگو بگو بیاد اینجا. همین الان آیدون. من دستور ندادم ماشیناتو از اینجا ببری. چرا؟ ولی من از خان اجازه گرفتم که اینجا باشم. مردم خودشون میخوان که ماشینای من اینجا کار کنه. تو میخوای به مردم یاد بدی چطوری زندگی کنن؟ من مخالف این حرفم. همه باید چشم گوش بسته برای من کار کنن، فهمیدی یا نه؟ این زمین ها مال علاوردی، اصلا ربطی به شما نداره. علاوردی؟ علاوردی چه سگیه؟ قربان چیه داد محمد؟ زود باش بریم. ببین تا فردا باید اسباباتو جمع کنی از اینجا بری. بریم دادم من. کاکا خان برای من قرآن مهر کرده فرستاده، میخوام برم. و بایه خیلی خوب برو. گوش کن چی میگم. برو دیگه. ما میری انارستان تا من بیام اونجا. فهمیدی چی گفتم؟ معطل نشو. خیلی خوب، اون تفنگ منو برده بیار. تفنگ وایسا. بیا اینم تفنگه. فراموش نکنه چی گفتم. خیلی خوش کاکا خوش. خوش مواظب خودت باش. خیلی خوب. داد محمد اون دفعه دستور منو خوب انجام دادین. حالا باید آراس رو با تیر بزنی. به بازرش بزنی؟ نه ماق، به قلبش میزنی. چش قربان، خودم بیشتر از شما دلم میخواد بکشمش. حالا میبینید. آفرین، انعام خوبی پیش من داری. برو. اطاعت.
است. من پشت قرآن رو مهر کرده بودم. من که پشت قرآن رو مهر نکرده بودم. آقای مردم، همه می‌دونین که من دستور دادم این دزد رو بزنن. برای اینکه میترسیدی هیچ جوابی نداشته باشی بش بدی. تمام این حرفا رو سارا تو کله تو فرو کرده. آبروی تو و همه ما رو برده. معلوم میشه سارا از این دزده خوشش میاد. آه. پدر جون، ناراحت نباشی. قلیچ به ما خدمت کرد. همه مردم راحت شدن. بیا بریم پدر جون. مرد آبروی ما رو برد. کمی خراش برداشته. تا زودتر برو با ببین چه خبره. خبرشو زود برام آورد بیا. خیلی اینجا باش تو بیا. خیلی خوب. مراقب خودت باش. الهی تو قربونت برم. باش تو من اینجا رو بگرد. خیلی خوب. بهتون راه میکردم، نمیخواستم کسی رو بکشم، ولی حالا مجبورم. قلیش دستور داد. من میتقصیرم. برمیر. اخه داغ قلیشان عرب ساعت محمد رو کش. چی میگی؟ من اون که زخمی بود اونو تو انامستان پیدش کردیم. حق بزن من حمله کردم. داد محمد رو کش. من رو بهش نشون میدم. برو بگو فوراً از فرا حاضر کنن. برو چشم باقی من. از اون طرف برید. ما از این طرف برید. همه جا رو بگردید. جلا. حرکت نکن افکار. ولی دستور میدم با تیر بزنم. کم نخور. من چطوری آراز کنم.
الان حالت میکنم. بگیرینش. کلا دستگیرش کنی. الان حالت میکنم. روزی فامون دنیا چه خبره؟ میکشمش. یلا بچه ها. مادر چی هستی بچه ها؟ بگیرینش. نذارین جنب بخوره. دخترم ناراحت نباش. سوارای من آراس و هر جا باشه پیداش میکنن. پدر اون زخمیه، نمیتونه از خودش دفاع کنه. میترسم قلیچ بکشتش. خان قلیچ کجا بودی؟ هر جا هستم برای شما خدمت میکنم، ولی شما در عوض به من پرخاش میکنی. شر آراسم به سلامتی شما چندم. فردا میکشمش تا عبرت دیگران بشه. میکشیش؟ من همچین اجازه ای نمیدم. اون باید محاکمه بشه. من به ریش سفیدای ترکمن چی بگم؟ من مهلت نمیدم کسی اعتراض بکنه. صبح زود کلکشو میکنم. نه، باید چند روز صبر کنی. من میخوام ببینم این مرد واسه این کارا رو میکرده. دیگه نمیتونم صبر کنم. هر کاری دلم بخواد میکنم. اگه کسی بخواد رو حرفم چیزی بگه میکشمش، حتی اگه شما باشید. پدر، آراس نباید بمیره. من اونو از شما میخوام. دخترم، نمیذارم آراس رو بکشه. باید نجاتش بدیم. من فکرش کردم. پاش بریم. بودو بیا اینجا. اوناش برو اون پشت. برو Thank you.
نکن. ببین با تو کار داره. بس با تو کار داره. بیا. بیا اینجا. کجا؟ بیا بیا. نگاه کن جوری نگاه ستاره من با ستاره تو رو آسمونا جوب شدی. کو کجاست من که نمیبینم. تو به کوری اونا برا اونجا نگاه کن. بیم اینا کجا رفتن؟ الان میام. ببخشید با شما کار داشتیم. با من؟ آره جونی. آی بی چشم. بیای بزن شکل ما نه کنیم. من قیدونه کی هستم؟ مامان این چه چاکی؟ چونه من بزن صورتی بزنم؟ صورت هم بخواه دیدیم. آره بیا برم ببینم اینا کجا رفتن. کجایی؟ کجا رفتین؟ اینجا رفتم. آره تو الان یه بازه دیگه بیاقا چه محکم هم بسته بیا تارا خروم بیا کمک کن یالا من دستان شما میکنم تو باهاش بخون زود باشه زود باشه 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 تارا ببرد بازش کن تو تارا با کلوم دیگه دیگه که نیم مواده باشه پاشو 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 آره بلند که آره شو کلاهه یالا کمک کن پاش بیه اینجا بیا یالا مدوی اینه داشته باش بیا اینم بگی من برم ببینم دلی چی کار میکنه و برگردم مواظب خودتون باش آراز باره دیگه نمیخوام ببینم ات آراز گوش کن چی میگم من تقصیری ندارم باور کن دلی چی این کارا رو کرده من به حرفای تو اعتماد کردم اگه اسمم رم نمیکرد مغزم سوراخ شده بود اون وقت خان خوشحال میشد ها من تمام جریانی به پدرم گفتم اونم به قلیچ گفت ولی اون به حرفاش اعتنایی نکرد میخواست فردا تو رو بکشه باور کن قلیچ تو شده که به حرفای خانم اعتنایی نمیکنه آره حالا موقع این حرفا نیست تو باید به خاطر منم که شده زنده بمونی آراز بری پیش قلیچ حالا دیگه نوبت توه ببینم چی کار بکنی کجاست تو آبشه خودو یالا خوشم قربون احمد جون میرم بیرون یالا یالا برو گم شو بیرون یالا خلط کنین خلط کنین تو نباید بری امشب میخوام خیلی خوش باشم چون فردا آرازو میکشم دلش کن تو نباید به اون دست بزنی بارو کنار بیا یه ماش میده بینم خوش تو چه خبره سارا دارم من میدونم واسه چی اومدی اینجا اومدی به سازت کنی که من آرازو نکشم اما شرطش اینه که زن من بشی به پدرت بگو که دوستم داری تو لیاقت نداری میبینم که چطوری از خواهرم نگهداری میکنی لابد منم برای نقشه هات لازم داری ها؟ نه نه تو رو دوست دارم از اولش هم تو رو میخواستم بیا بیا جلو میخوام ماچت کنم ماچت کنم بیا من از دلم میخواد شورا برم کن بشت بلش کن کی آزادت کرد کی آزادم کرد بیا جلو تب توی نامم دادم انتظاری همچی موقعی بودم که با قاتل پدرم روبرو به شما انتقامش رو بگیرم بیا جلو ترسوی احمق بیا جلو از این میترسی؟ بیا هشت
این نره. پدر بگو این دو نفر رو از هم جدا کنم. ناراحت نکن، یه رسم قدیمی ترکمانه، خون باید با خون پاک شده. خان الهی قربونه برم، موازه من باشه. آره خودت رو پاک. وای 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 نه میکشمه. خان یه چیزی بگو. آراد جون پاشو، پاشو جون من مجبور شدم بکشمش، نمیتونست از شرارت آدم کشیش برداره. حالا همه آزاد شدم، همه به اراده خودشون زندگی میکنن، چون اون دشمن صفا و دوستی بود. خدا رو شکر که انتقام پدرم رو گرفتم. آره پسرم، حق با توه. آراز اون مستحق مرگ بود. دخترم ناراحت نباش، گریه نکن، اون انتقام ظلماشو پس داد، مردم از دستش به تنگ اومده بودن. ناراحت نباش، اون شوهر خوبی برای تو نبود، گریه نکن. منو ببخشید، مجبور بودم. نه پسرم، تو خدمت بزرگی به من و ترکمنا کردی، حالا لیاقت اینو داری که داماد من بشی. میدونم که سارا هم تو رو دوست داره، منم موافقم، امیدوارم هر دوتا تو خوشبخت باشین و به پای هم یادم آراز. خانم گلی. بله. بیام یه آیشه دختر خوبی، خیلی دوست داشتنیه. بی خود زن این توفه شده بود، خوب شد که ما. آره منم از دلی راضی نبودم. خانم گلی. بله. خانم گلی. بله حرف بزن. اون نمیشه. خجالت بکش، خوشم باشم. بری میری؟ نه بگو، وایستادم. میگم یه صحبت های راجی با عایشه با شما دارم، اما حالا موقعش نیست. باش بر. بسیار خوب کاکا، باشه بر. اینشالله که موافقت میکنی. بله بله البته. مرمون ایکل شما برم خان. خب کارم هم درست شد اینشالله. آراز آراز چرا هم چی میکنم؟ آراز آراز آره از کجای کاری من بخوام باجه بله حالا دیگه مرم نمیشه. گلدار با چه شلوار دکمه دار، همو مردی گلدار با چه شلوار دکمه دار، دختر خان زنت بیشه، جهیزیش چل شطور با، بیشه جهیزیش چل شطور با. نه یه حفن نه یه حفن حواله کن یه کلقن، نه یه حفن نه یه حواله کن یه کلقن. چیه چیه عروسیه خونه یه خان رو بوسیه.